이거 뼈버리기는 인사하고 살았어. 이거 이거 어서시키고. 어서시키나. 사내dim. 이거 사내 뼈. Bırakmışlar. Alkol ikram hakikaten. Sana ne diyeyim? Sana ne diyeyim? Ha? Sana ne diyeyim? Kuş yok. هذا تيجي بنا تيخي Kardano. تيخي Ha kardano diyor. تيخي مثلا خدنا يتم كده بس ليه خدنا سخر هنا مو Bekina. ايوه Beyaz kina kapat. باينو يخاف من الميكروفون باينو بين عندي يخاف دايما يلمس باينو
دادگستریه، برم ببینم بازه یا نه. فکر کنم بسته باشه، تایم داریش تموم شد. ساعت 2. کویه قرمز نیست راهه. باید چی کار بکنید ها؟ آوزی رو تبید ما آوروز رسیم ها خواه شروع الان چی کاری همه رفتمونه اگه تومت دزیه چه تومت دزیه یه که دوز گرید خدا تو خوکچه تو خوکچه خواهد بدزه سیده خوکچه دوار یه هونه مانه تو در رفتی بالا زندگی ده چای ما داری تهران هونه خمه خواه شروع نه دزی چه رسی یه باید دزی چه پنه چه؟ پاو در پیچی من مدرسه من دزی چه بی؟ همین هنر خیلی خیلی بخری؟ یه هونه ما هنه هونه ما زندگی که را بدو خمیره نه کار دارم نه کار دارم دیگه تیخه مثلا خریدن یه چیزی میگی دارم مثلا خریدن چی خواهم خونه ما بکی نه بیش نه کار بایدو یه خبرم بکنم بایدو بدم نی خبرم مسیدی را حضرت چی بدارم میو هسته گفتم رتنا این کاری که خود کردی پراستن باید آفتن بیا ما اوزو که پراستن تو صدا نیجرم بیا برادر بعد برسید یلو سلام راجع خدیزه سلام بیام برادر برام به داری سند در تا هم داشته بود نینا رو جیرو میدوار بیا برادر می کار زنده ای دارم بعد بنا
twee manieren met. Ben je nou even... Ben je nou Laat me go! Ben je goed op de mensen gaan? Ik wil van daar! Laat me go! Je wil van Laat me go! daar! Wacht, laat me! Wat ben je nou? Je wil van daar! Je wil van daar! Zit je? Laat me go! Bırak. Ben nou goed nee! Ne kusuna? Sana konu ne go? Fransa. Wat laat je nou gewoon nou? Brada! Dat is gewoon echt ik was zeker niet. Ik hoop dat je me dat je het Fransa. Gel خيط ابو بيروح. بيروح بگو بگو اساس مشکلی ناره بگه همه کی نوبته. فرانسا چیکار تو بازه نمیکنی؟ تو متر بازه نمیکنی. فرانسا فرانسا ти گناه کردی تو خود گناه کردی. تو 4 ماه مدی دست ها. فرانسا خودی الان خودی تو بی گناه بیا برو آزادش کن خراب. من هیچ وقت این کار نکنم بینم خطر دونی 10 سال همون رو برو زمان میرم اگه چه اخت کار میکنم وزن من چردی به زندون نو بسراغم الان تباسی خدیجه نفسي خلينا يا عم تو لا سيتش بينه خلاص شر ما بدي هو نبجع الكلام خلينا لا بس لنا بينه راست هر کاری به زندگی میکردی خب هر بلای هیچ کاری به زندگی نشده هر کار نشده به خاطر خودی راست آدم هیچ کاری بنا تو اگه هر کاری که به خاطر صد رو همین مثال آقاسی داره بزنی ذاتی نیرو میگم فراسته تو همه کار با زندگی میکردی زندگی منه و هم پاشنی خرور شدی الان بترش نکن اگر تیگی واقعا به فکر می‌کنی هر کاری مثلا تو باش کنه باش مثلا دونه باش بیا نه تو به نصر رو هی بگوی من زمان میرم اما اگر بخواست رو زمان برامه زنگ میدم پلیس بیا برش نه سی تو من مثلا چی با در خوب چی سی تو در خوب چی سخت تیه از کنه بخواب بره کونو اگه طرف داری با من حرف میزنی هیچ کنی سیرو ده میخواد درو کنه ایگام خدا این مایل زنده کنه و درست دل خورده که یه دیگه زنی که چی زنی تو خب باشی من برد میخواستی هونم فراسه هیچ شهر میخوام بیا برو خزر آزاد کن ایما بریره نه مانده نیستی میره نه من هیچ وقت گوته میخوام ایگام مت میخوایی ما بره باشه تو به آزادش کن من به ایمونه ما بری کنی میره نه گوه مزن من ساعتی نیام به تایه باسی تایه مواسی آرمون بسو چی بود زدی با زنده تو خدید زوابی داد اون کلاتری هم بسیاری صد خبره تموم هر در خبره و من رفتی ناره و من سال بکن فراسه پیو برو گیرم ایده هیچ کنار سام زندونه به قسم هر تیریه که جوش گناه داره گناه چی خانواده گناه نداره این به دعای سر مرتورده اینه بیه با زنفی سوسه فراسه چه نگو فراسه برم بازم برم بشی به نام بستر بابا درده بود
کاری نکنی بنا خواستو من چه دیو زندون یا نه گفتی دایی ما زندونه یه سری بیام یه سری اش بزنم خریده دالای رو نمی‌بینی ببینید من ببینم تو پیچی کنه خریده خبیده چه نه چه عالمی هسته راسته بیا برای رضایت بده زنگنا داره بچه ای میتره رو واسه میتره برمون جمع داخل شب دو زمین واسه چی از اینه جا پول بیان راسته تو گناه کردی تو کار خونی کردی خیلی اصلا هیچ کاری نکرده بیا برای گناه داره بیا برای آزاش داره راسته اگر تو خون نونسه چرا بیگناه بیا هیچ تو نازای کردی راسته تو سام همیشه باید شروع کنی وقتی که آزادی به نقشی سام آزادی رو مطمئنان سام حتما دوباره تو شبت نرم کسی هم واسه گرمی تو آزاده بود سیکو این حرفا رو گوش نمیارم تو کنه فراسته معنا بزاعتی نیرم دیگه خواهی برجام میگونم تلاق شیسته رفتی کارمونه در حسالمون خنده اگر خواستی عروسی کنی بیارش ولی حالا نه بزاعتی نیرم اگر این خیلی تابرای ادواری بلدی یا داری بلد ولی نمیدونی باید باید عروسی کنی واری بوده بود اگر خواهی کنی چی یادم چی از نیستی من بزاعتش اگر هم خواهی کنی هم خود نمیخوش کارم بنام برو بشی تامین نمیشی اصلا آروم یه لحظه بیشتری زندگی من خراب نکن چه یاد کنید بناسیتی وقت ناراحت کنی ولی یه چایی بخواه بنا الان بهترین موقعیته ولی تابرای یه دوباره این فامیلیت خمونه به تابرای ببینش خوبی تابرای بهت که خیلی زدم یعنی چی بهترین موقعیت یعنی میخوام زن بدم من نمیفهمم میگوی از دلم میسون خیلی زدم فراموش کن ولی تو بخواه آسا چی حرف نمیزنی اونم بیشتری زندگی من خراب خودت سکنم ده خودت سکنم من رضاعت خدیجه میرم ساما هم زدونه خدا نمیدونه هیچ کسی آیه چی مثلا نرده مو حرفمو بزنه ما کار اصلا بس حرفا نیست فراسته ایگام فقط خدیجه نمیخوام میفهمی نه ایگام بده هیچ کاری نمیخوام خدیجه نخیر همینه ها خدیجه نمیشه کارش فراسته باید رضایت بدی اصلا حرفا نیست سکو باید رضایت بدی من نیخوام آقا فراسته من نیخوام باشه در روز کلام در نیترم بخانه تا باشه در روز کلام نیترم باشه در روز کلام در علی خیلی تاگم برم سیاه به دوباره فامیلمو گوش بجی هم نیخه خدیجه و زندونه من رضایتی ختم خیلی باوسی کار نارم خیلی برای دنبالش کار نارم خیلی برای سرکار کار نارم هر دارم خیلی برای کار نارم سویتم سی تو به زندون بیادم نگی دوی به زندونه یه زنجی زنایش خدیجه زوابی دارم و یادم نره؟ ها؟
الان تهمت زدی به دوره تهمت بنا زدی؟ داره بیشتری آبروریزی مکه منی خب تو واسه چه مادر خوب من برجیت من مدرک چند من دستی نه به خاطر مبوز نیفهمی نه ها من مونه بسیته ما وردمش فراسد الان ما ورده به شهران خدمه ما ورده امید تو الان که مزنه به خاطر مزن دونه خاصیت به من خاطر داره ما آوارو بیره سیت دوش در بس راه خوب کرد اردرم آزمون کرده من زنگ میزنم پلیس بیا بتونه برش فراسد دیگه همش نقشه تنه تو خود ببین تو خود جادوگری با همه یعنی تو که نه همه چه با نقشه زادوگر سنا دیگه زنی اصلا بدزاد شیطون صفتی همه کارت بری ها نه خوبه نه خوبه، نه. بوسته نه خوبه همه استیگون باشه نیاسم بوسته برای باشه برای باشه زاد تو بوسته ایمایی رگه ما دنیوسی میرو کنی خراب هیچ وقت زان میرم وقتی گوشم میجره به تیگان یه رد دوباره چیده دوام من نمیتونی بیاسی خطایتم سر بود میخوام فراسد بشیده برد بنام بر من نمیتونی اینا بیاسی بیشتر زنده میخوام اینا بیشتر زنده میخوام وقت توی زندگی کوری بی ها تویتم فراسد میخوام وسیتیم ها به پاورا سرا اونمه همون تو که بره خیلی من بمتیام میخوام وسیله فراسد ولی برم اصلا همه که بتنبینو ای موت ببای ببای نیرم ولی بلا وسیله خود برادر برسا میخوام وسیله برات نه برسا میخوام وسیله برای میخوام برای وسیله برسا داری بعد تو کاملا به اون اخی میکنی یا رضا دیا فراسد سکه فراسد رضاعتی نیرم هم نه اونمه از این بعد هر چی دیگه به چشم خودی فراسد هیچ کاری نکنی سگو قشنگ یه رضایتی دی ایگی که همش توبته دوست نیست خب یه ایگیش قشنگ یه رمی همه حرف کسی گردی درسته برم نیرم بدم میخواد میدم نیرم بدم لکو بگو مونه منوس هونه نه سیگو پس لگو مونه منوس
الو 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 خدیجه خدیجه خوبی تو؟ خدیجه خب اون مامورو هم دادگاه بسته بیورن میگن تایم داری تمومه خواستم بیام ملاقات دو بی نداشتم بیام ده من میرو باش بس شدم باش تا دعوا شدم فویدناش هر سن روزات دیگه روزات نیدم تو خوبی تو؟ تو خوبی تو خود خوبی؟ خدیجه عزیزم خدیجه تحمل عزیزم میخوام بگم من حتما تونم آزاده کنم تو فقط یه خورده تحمل داشته بود نترس خدیجه من حتما مجبور شکنم که بیا رضایت بده بیا هرچی تهمت زیر همش هم پس بگیره اصلا جانش نبود و من اون باش زرد شده میخوام من هم مثلا اون رشت میشونم بیام بتونه بدم و قید قصیقه کنم یا دیدم اما هر کاری کنم اصلا رضایت دیره ها من تیخ باش در چون بس شدم من چیکم نه قبولی کنی یا نه الان تو لا یعنی مثلا چه جنته یا ری زندان خب من تشریح خواهم منم سندی خواهم من سند نارم من کسی نیرون دارمش زنگ بزنم به علی و میگم من تا سند بینم چون فراسه هر چی کنم میرم با هم جرف شدیدم با هم بس شده خدیجه خدیجه سیکو نه قد نکن خدیجه سیکو من دونم سیکو همش به خاطر ملان داخلی مثلا مشکل وسی و داخل همه در سر وسی مطمئن آزادی کنم اصلا نگرانش نبود ترس نداشته بود ممکنه شاید یه روز درو طول بکشه خب ولی خود صبر داشته بود حتما باید یا با فراسته راضی کنم چون فیلم به ای آسونی راضی نیبود دیگه چیزی که وقتی من زندون بیام خدیجه زن من دنیزیان به زاپوشی من نیدا یه خورده صبر داشته بود و من یا ترستم یه سند کنم یا هم خواسته تا یه سیم رضا بدم یعنی بگن از این تا اصلاحی نوری خدیجه خدیجه الو علی خوبی؟ سلام خوبه؟ دونم تو داخل این همه مدت خیلی به من کمک کردی خیلی به زنه من کمک کردی بعد مدیونم واقعا دونم اما الان خدیجه نه الان نامستوی بودم راستم برشن میره و باش تهمت زیره ماکینه کار بیام و یه نقشه خدیجه نه که من زندان اسمش گفته بولش که اون برای اونم دزدی کرده همش درو تهمت زیره الان خدیجه به زندان و من با ما که فاصل رضایت میده هرچی که نام سلام اونن نام چه برای آزادشون بگم دی همه ما کمک کردی همه چی کردی فقط تلا عادت ری بزنم چی داری نمی تری تا مثلا برای خزالا کنم سر میتونه بیامو
خب باشه نه دیگه معرف زنم اصلا نکن خب باش دست در نه اصلا نمیام استکار و دوست کار بیام ما تا فراسر به نقش کشم تو درش خود که زنده پلیس که آقای اصلا یو با بنام به بنام طلاق سر هیچ سنمی با خانواده ما نار اومد دزدی کنه به من هم نری بیام در خیلی زمان نترس خون گرفتار آمده من سری نه دست در نکنه دونم خبر دارم باشه برات با ارشد قربونت دستم به خدمتتون نه دست در نکنه خدا قربونت سلام براتون باشه ساتم خونی و برند چیده چه بدبخت خاطر مهنت فاقل ازش برن باشه بدونم باشه نه باشه نه بشه کار دارم اون کارت باطنه درسته خود با توندی که اون قبول دارم خب من اصلا بیام با درک کنیم تازه خیلی زنیم زمین هی گیریوه اگه نیتامل واسه اگه جام بده نیتام تو زمین هی گیریوه ساسی سمتن نمره یک کار چیزی یک بنیش زمین اگه اصلا نارم اصلا اینه بگو تنها راش نمونه خونه خلیدت کار زنی تزی خلیدت دوخه خلیدت زنی تزی اگه جام بده من بود جامش نه خود دیگر پلسنه نیخواد آشی آخه بخاطر تومت تلام زندونه سیتی حد کت اومدی همه راسته خب سیتی چرمه در خورچی خواسته کنی من نمیر بس کنی فراسته اصلا نه اون داشته با من الوسیری نبی اومه مهونه ندزی هم فراسته اصلا موقعی عرفلی موقع جرسی هم نیسته الان من تهت ایگه مستنه منه دو خواهد خزین آزادش نیمت یا یه سنه نیمت خود بده ایران تی گوش همه بجی بینام بید که خریده نه اگر گوشی جره بیا تا برسی همی دوار چی بتیگم هم گوش نی جره هم را بسر من رو زاتی نیرم سر من در میرم خلاص هست دارم با خوبی تیگم
او اخلاق سگین نیا بالا مثلا خیلی ایگون بم بگی سند کنه سند بیا بام فکرم تایم نیرم سکن که خم کنونه رزم نایک عشان خود بیا بام فراس هست من ایمونه نیسته هی با درست رفتاری کنم هی گام دوی می هی احترام تکنم اما چه انگار نه احترام انگار نمیده اصلا انگار یا یک کریدوری ها بیا قشنگ سند بیا اصلا دیدیم بیا بره تا بانک کلانتری یه رزانامه بنویس نه مستسلم آن نه کلانتری یا نه بانکی یا نه کار ایگون بیا برای اینه انسان خلاص این صدای آزاش کیگم آزاش کنی؟ آزاش چی کنن؟ صدای دیم؟ صدای ببام برادر برو بشیدم هر کاری کنم حقته صدای دیم؟ ها؟ صدای دیم؟ بشیگم نویس برادر بینم آقا برو برادر بشی فرازت برو بشی دیگم برو بخمه بشیگم برو بشی سنه کوه دیگم سنه کولو فرازت گم او اخلاق من نیا بالا تا ایسه خوش رفتار بیان فرازت یعنی از این بعد بخوای تو رفتار کنی این دو بیان صابر میخوام میخونم واسه برادر چه صفحه خفم شدی برادر بیا برادر سنت به نیمت برادر چی توری بیو نیری سنت تیمه نیرو بده رفت نار برادر کشتیم برادر من روزات نیرم سیچه نیرم سرم همه هم میخوام به زندگی میخوام فقط این زندگی با خدیجه یه دو بره تا آداش کنم بره بیا بره تا دادن نمیشه بره روزات نیرم وای کپم برادر یه بالا نبینیم چی به بالا در اون خونه هم براد برام الان اینا فقط اونو ببینیم چه صافت نسی خدیجه چی کرده؟ مردم روزات داشتیدم مردم سنه ایدمش پیدا فکری کنه سنه ایدمش کاری کنم چه خطر باید دو خرید